بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز متوجه باشین. دین روز شما گفتین که چطور یک فولدر را چیکار کنیم، یعنی دارای امنیت بسازیم، یعنی پسورد بدیم. سعی کنین در نخست ما بالای نیو آمده اینجا کلیک کردم، یک نیو فولدر جور کردم. این نیو فولدر را اسم دادم به نام وان. یک فولدر دیگه هم ایجاد کردم، آمدم بالای نیو، بالای فولدر این نوشته کردم که تو. سعی کنین که این ما انده قسمت ماندم، این فولدر وان، این فولدر تو. حالا اگر ما بخوایم که اینمی فولدر را چیکار کنم، امنیت بدم، اما میتوانم امنیت بدم. و اگر نه بیا بالای نیو، یک قسم دیگه که میتونی تو وینرر زیپ آرچیف جور کنی، ایرم تو نوشته که به نام وان. و بیا یک بار دیگه همینجا بیا ایره چی کار که بالای نیو بیا، بالای نظامی بیا، ایر نوشته که به نام تو. سعی که ای چند رقم فولدر شد، ای دو رقم فولدر شد، یک قسم و ای هم یک قسم. و حالا اگر ما بخوایم که اینمی عکس را در داخل نظامی فولدر یعنی بیارم، سعی کنین چه قسم میارم. ایر آمدم بالای شی راست کلیک کردم، گفتم کاپی، آمدم بالای تو هم ایره گفتم پیست و بالای وان. یعنی سعی کنین فرقی وان و تو در چی است؟ فرق وان ای است که با تو کسا داخل چک عکس دیده میشه، اما وان دیده نمیشه. حالا ما گفتم که ما در داخل وان هم میره چیکار منم، پیست منم. اینه حالا سعی کنین ام داخل وان امی پیست شده، ام داخل تو. و حالا فرق اینا عمده و اساسی است که ای دو فولدر را که مجور کدوم اینا را کسته دارای امنیتی بالا نیست اگر پسورد هم بیتی، اما اینا رو ویروس میگیره، اما اینا رو چیکار منه، ویروس نمیگیره. اینا بسیار دارای امنیتی بالا است. حال خوبی کار کجاست؟ ما گفتم که ما چیکار منم، اینمی عکس را چیکار کنم بالای نظامی پیست چیکار کنم، یعنی پیست کنم. اگر بگیرم ایره به خود گرفت و تو هم به خود ایره چیکار کرد، میگیره اگر بالایش بگیرم. اما ایره اگر بالای زید کنم، سعی کو در اونجا بالای پوینتر نوشته شده move to to، یعنی انتقال میشه، یعنی کاپی نمیشه. اگر در این شونه کاپی میشه، سعی کنید کاپی نوشته شده اما این موف نوشته میشه. فرقش نمیسته. حالا ما امی پوشه وان رو باز کردم، اینمی پوشه رو چیکار کردم، حالا باز کردم، امی عکس باز شد اما بدون پسورد است. اگر ما خواستم که امی عکس رو پسورد بدیم یا یگان عکس دیگر رو بیارم، چیکار منم، مایم دو بالای نظامی بالای درایو جی آمدم، این نظامی اینجا بچه فوتو یک عکس پیدا منم. ما گفتم که چیکار منم، اینمی عکس رو ما آپن منم، اما این را یک پسورد میدیم برای زمین. این را یک پسورد دادم به نام ACC. گفتم اوکی و ایرم گفتم اوکی. حالا می عکس را اگر ما باز کنم، باز میتونم؟ نه، مگه اول تو باید پسورد خود بدی. حالا سعی کنین این عکس را اگر باز کنم، ما میتونم باز کنم، اما این عکس را نمیتونم باز کنم. باید ACC ما باید پسورد ACC ما باید پسورد خود بزنم که تای باز شد. ای بود ازی. اگر ما خواستیم که اینمی فولدر را چیکار کنم، ما کد بدیم، بالای نظامی راست کلیک کردم، گفتم add to archive. بالای add to archive آمدم، اینمی اینجا set پسورد گفتم. زمانی که set پسورد گفتم، این نوشته کردم ADD باز گفتم اوکی و باز گفتم اوکی. سعی کنین که امی تو پسورد گرفت به خود به صورت آرچیف جور شد. اما اگر ما بخوایم باز کنم، سعی کنین پسورد میخوایم، ما باید بگیم که ADD پس انتر کنم، اما عکس برای ما باز شد. شاگردای عزیز، این بود درس امروز ما و شما که چطور بتونیم که یک فولدر را دارای امنیت بسازیم و بتونیم که پسورد هم بدیم.